شادی در کشور ما اصلا تعریف نشده و معنی هم نداره ظاهرا، یعنی همه اینقدر که باید گریه کنیم شادی نباید بکنیم، اینجور به نظر میاد. چون شادی تعریف نشده، جایگاهش معلوم نیست و اصلا اعتقادی هم شاید بهش ندارن مسئولین مملکتی ما، به این خاطر که موسیقی پاپش هم اینجوریه. پاپای غربی رو گوش بده ببینید چیه، یعنی فقط اگه این ریتمی که توی موسیقی از ازش بگیری هیچ چیز دیگه وجود نداره توش. علت اینه که جوان‌ها بهش جذب می‌شن به خاطر اون ریتمشه. ببینید ما متأسفانه چون پژوهشگاه موسیقی که نداریم تو کشورمون، ما یک مرکز اتنوموزیکولوژی یا اصلا دپارتمان موزیکولوژی نداریم. اینجور فعالیت‌ها یعنی حفظ و نگهداری واقعا میراث ملی در موسیقی باید بره تو این پژوهشگاه‌ها، باید بره تو این مراکزی که کارشون همینه. آقای درویشی واقعا عمرش رو گذاشته برای این کار، ولی کار یه نفر نیست. یک چنین مجموعه عظیمی رو جمع آوری کردن، حفظ کردن و روش کار کردن و تحقیق کردن و راجبش کتاب نوشتن و فیلم درست کردن و خیلی مسائل دیگه، این یک مجموعه عظیمی میخواد که واقعا امکانات مالی خوب داشته باشه و دولت موظف این کارو بکنه. تا زمانی که به شکلای علمی تحقیق نشه، روش بررسی نشه، کار نشه، معرفی نشه، خب طبیعتاً راه به جایی هم نمیبره دیگه. اصولاً من خودم علاقه دارم به این که دائماً ابداعات جدید صورت بگیره. مشکلات سازهای سنتی ما اگر در بعضی سازها بیشتر مشخصه حتماً برطرف بشه، مشکلات تکنیکیشون، ساختمانیشون. سازها مرتب به لحاظ تکنیکی، به لحاظ اجرایی پیشرفت بکنن، این خیلی خوبه. سازهای جدیدی که مورد نیاز ماست درست بشن، چه اشکالی داره؟ خیلی هم خوبه. منتهای مراتب این است که وقتی یک شخصی میاد یه سازی رو میسازه، یه ساز جدیدی رو میسازه، این باید در یه جایی معرفی بشه. اون یه جا کجاست؟ اون یه جا رو نداریم. یه ساز درست میشه، هیچ کم ازش خبر نداره، بعد یه روزی هم که بخواد اجرا بشه فقط اونایی که میشنون بر طبق سنت ما ایرانی فقط باید انتقاد کنیم ازش. ضمن اینی که بعضی از اهالی موسیقی متاسفانه با هر گونه نوگرایی، با هر گونه تغییر در سازها مخالفن، به طور کامل و جدی مخالفن، میگن اصلا اصالت ها رو از بین میبره، ولی نگاه نمیکنه به اینه که حالا اصالت از بین نمیره، ولی تو گروه سنتیتون شما طبله هندی داری، ساز ترکی داری، ساز هندی داری، نمیدونم عربی هم داری، توش درام هم داری. اونا نگاه نمیکنه که ناچارن آوردن اینا رو گوشتن تو که ریتم ایجاد بکنن. خب اگه ما نیاز به ریتم داره موسیقیمون، چرا سازش خودمون تولید نکنیم؟ اگه سازهای بم نیاز داریم چرا تولید نکنیم؟ و خب این سازهای جدیدی هم که ساخته میشه نیازمند این است که واقعا نوازنده‌های خوب پرورش پیدا کنه تو اینا. این سازها به هنرستان بره، این سازها بر آموزش تو دانشگاه‌ها بره که نمیره. خب ساز الکترونیک به هر حال صداهای خیلی خالصی رو تولید میکنن، صدایی که صدای طبیعی نیستن. خیلی تلاش شده در این چند سال اخیر که واقعا صدای سازهایی که توی این ابزار میذارن یا بانکای صوتی میذارن خیلی نزدیک باشه به واقعیت خود صدا، ولی بازم با این تفاصیل هیچ وقت اون ویولونی که شما توی سینتی سایزر میشنوید یا تو بانکای صوتی میشنوید، اون ویول نیستش که نوازنده بگیره دستش ویولونشو بزنه این پوست و گوشت و خون و اینا روی این سیم حرکت بکنه بلغزه، اون نمیشه. و این صداهای ماشینی خب انقدر پیشرفت کردن و انقدر گسترش پیدا کردن، انقدر روشون تبلیغ شده، انقدر به لحاظ اقتصادی مقرون به صرفه شدن برای گروه‌هایی که از این ابزار استفاده میکنن، باعث شدن که دنیا رو گرفتن. اگر که یک آهنگساز تحصیل کرده موسیقی
از این ابزار یا از این صداها استفاده بکنه برای یک هدف خاص، واسه که یه صدای جدیدی رو تولید بکنه که با هیچ سازی دیگه نمیشه تولید کرد. بله، خیلی هم خوبه. ولی چند تا آهنگساز در دنیا این کارو میکنن؟ الان دیدیم دیگه، با یک کیبورد میذارن وسط، شما همه جور صدای از توش میشنوید، همه جور ریتم توش میشنوید. یه نفر میرون بالا وامیسته کار یک ارکستر بزرگ انجام میده. موسیقیدان چون تحت تأثیر جامعه خودشه و به نظر من حتما باید اینطور هم باشه تا بتونه آنچه که در جامعه رخ میده و آنچه که احساس مشترک داره با مردم این رو به موسیقی تبدیل بکنه، به نوعی بشه در واقع زبان موسیقایی مردم، میبایستی که ارتباط خوبی با اتفاقات مسائل جامعه و در حیطه کاری خودش حتما ارتباط نزدیک باید داشته باشه. یک موسیقیدان وقتی که میخواد با جامعه ارتباط برقرار کنه، ارتباط چجوری برقرار کنه؟ باید یک رسانه‌ای وجود داشته باشه این کارو بکنه. اون رسانه برای موسیقیدان چیه؟ آثارش یا رو صحنه اجرا بشه یا به صورت سی دی نوار منتشر بشه یا بره مثلا تو این سایتایی که موسیقی میذارن. ولی اگر اینها محدود شد براش، واقعا چه کار باید بکنه؟ یه آهنگسازی که حالا میتوانست به عنوان یه شخصیت مستقل موسیقی مملکت واقعا در صحنه موسیقی کشور خودش عرض اندام بکنه، وقت یواشهاش باید بره همون زیر زمین، که این بسیار بده، بسیار بده. یا اینکه جلای وطن بکنه و بره. موسیقی زیرزمینی به نظر من اصلا شاید عنوان درستی نیست. شاید در وهله اول تو به نظر بیاد که مثلا وقتی میگه موسیقی زیرزمینی یعنی که میرن تو زیرزمین مثلا اجرا میکنن که کسی نشنوه، ولی ظاهرا گروه ها یا اشخاصی که نمیتونن مجوز بگیرن از ارشاد یا فکر میکنن نمیتونن مجوز بگیرن، گروه درست میکنن برای خودشون، میخونن اون چیزی که دوست دارن، خودشون میسازن، خودشون اجرا میکنن و میذارن رو بعد کار خودشونو میکنن، کاری هم به گروه های دیگه به جای دیگه ندارن. ولی اگر همین آدم ها واقعا میدون بهشون داده بشه، که همطور که به بعضی ها داده شد و امروز خواننده های پاپ خیلی سرشناس موسیقی ما هستن، به بقیه اینا هم امکاناتی داده بشه که بیان روی زمین و کارشون رو واقعا اونجوری که دوست دارن ارائه بکنن، مورد بررسی قرار بگیرم توی کارهایی که میخواد سیده بشه، میره تو شورا و بررسی میشه و مجوز میده، کارهای اینا هم بررسی بشه ببینیم مشکل در کجاست. مثلا نسل قبل از ما، موسیقیدانهای قبل از ما آدمهایی بودن که اصلا یادگیری موسیقی واسه شون یه موزل بوده، به راحتی نمیتونستن موسیقی کار کنن یا برن پل معلم درس بگیرن. خب خاطرات زیادی ما داریم از مرحوم اصلا حسین تهرانی که میگفت من بازم بزنم رو تشت خونم رو میزدن، میرفتم تو زیر زمین رو تشت میزدن باز خودم. یا اصلا نوازنده تار برای که تارش رو بتونه ببره منزل استادش یاد بگیره باید زیر عبا میذاشتی میبرده، واسه همین ساز عبایی درست کرده بودن. یا مثلا ستار آستینی درست کردن، این میکردن تو آستین عباشون. خب ببینید اون نسل از قابل قیاس با نسل امروز ما نیست. اینا اینجوری موسیقی رو یاد گرفتن، اینا سینه به سینه کار کردن. هیچ نوتی وجود نداشته در زمان اونا، نوت نویسی نداشتیم ما. خب نسلی که ما حالا هستیم در هنرستان موسیقی تحصیل کردیم، قبل از ما که هنرستان هم نداشتن، خب تو هنرستان موسیقی تحصیل کردیم، حمل ساز برامون زیاد مسئله نبوده به غیر از همون چند سال اول انقلاب که خب باعثی مجوز میگرفتیم که این آدم میتواند ساز خود را حمل کند. ما زمان بودیم که نوت به خصوص برای سازهای کلاسیک به طور کامل در اختیار ما نبود.
سالن‌های کنسرت وجود نداره زیاد. ولی خب حالا نسل امروز انواع اقسام آموزشگاه‌های آزاد موسیقی رو داره، هنرستان موسیقی رو داره، دانشکده‌های موسیقی رو داره، معلمین بسیار زیادی هستن که خصوصی دارن تدریس میکنن. نوت هر چی که بخواد، ساز ایرانی کلاسیک هر چی بخواد تو اینترنت میزنه میاد پرینت میگیره، هر نوتی بخواد در اختیارشه. مشکل حمله ساز نداره. و خب موسیقی های مختلفی هم که دوست داره میشنوه، هر جایی که بخواد به راحتی میتونه بگیره اینا رو دانلود بکنه گوش بده از هر جای دنیا، که زمان ما از همین چیزایی وجود نداشت. بنابراین محدودیت ها برای آموزش و فراگیری موسیقی از بین رفته. نسل امروز نسلی است که در واقع اگه بگیم اونهایی که بعد از انقلاب متولد شدن، نسلی است که به دنبال حرف تازه است، به دنبال اینه که ببینه دنیا چجوری در موسیقی داره حرکت میکنه، ما هم باید هم شکلی حرکت کنیم. واسه همینه که جوان امروز ما سعی میکنه مثل اونا لباس بپوشه، مثل اونا موهاشو درست بکنه، مثل اونا حرف بزنه، حتی مثل اونا رفتار بکنه، مثل اونا موسیقی گوش بده. بنابراین اصلا نسل ها تغییر کردن و نگاهشون تغییر کرده. اون چی رو هم که میخوان متفاوته. نسل من موسیقی رو یه جور دیگه میدیده. ما بیشتر معتقد به یه موسیقی آکادمیک سنگین حساب شده بودیم. ولی امروز کسی دنبال حرفا دیگه نیست. الان دنبال اینه که من مثلا برم سه ماه کلاس آواز بشم، خواننده مشهور بشم بخونم. یا حالا مجوز بنویسم برم یه گروه زیرزمینی درست کنم، یه چیز بخونم بذارم تو یوتیوب و فلان. واسه همین شاید هم حالا بشه گوش که جوان امروز شاید حرف ما رو درست متوجه نمیشه، یا حرف ما رو نمیپسنده اصلا، موسیقی ما رو نمیپسنده، خوشش نمیاد. اگر هر نوع موسیقی و موسیقیدانانی که تو اون زمینه ها کار میکنن واقعا کار خودشون رو به درستی انجام بدن، همه چی سر جاشه، هیچ دخالتی هم در کار همدیگه نخواهند کرد و احتیاج هم ندارن که این کار رو بکنن. اون وقت اگر چنین اتفاقی بیفته، من علاقمند به آهنگسازی که دوست دارم یه چیزای تازه‌ای رو تجربه کنم، اون وقتی که میام مثلا یه قطعه می‌نویسم به اسم همه ایرانم که هم موسیقی معاصر دنیا توشه، هم موسیقی ناب سنتی ایرانی توشه، هم موسیقی که حالا یه بخشش به مثلا نیمه قرن 19 هم اول قرن 20 هم میخوره، ولی فرهنگ این موسیقی در مجموع ایرانیست. یعنی یه ایرانی که گوش بده نمیگه اینو یه فرانسوی ساخته یا آلمانی ساخته، میگه یه آهنگساز ایرانی اینو ساخته ولی از تکنیک‌های مختلف استفاده کرده. بنابراین یه آدمی مثل من که پیدا بشه میتونه حالا اینا رو یه جوری با همدیگه تلفیق بکنه یا ازشون بهره بگیره به نفع کاری که میخواد بنویسه و ایده‌ای که داره. ولی اینکه آیا مثلا موسیقی سنتی تحت تاثیر پاپ قرار میگیره، میتونم یه امروز قرار گرفته. شما برای نسل جوان اگه بخواید یک توصیه بکنید چی بهشون؟ اینکه اگر میخوان موسیقی کار کنن واقعا عاشقش باشن، بدونن که راه بسیار پرپیچ و خمی در جلوشون هست و خطرات زیادی هم جلوشونه. در این مسیر پرپیچ و خم ممکنه که یک بار شهرت اونها رو از راه بدر کنه، یک جا ممکنه ثروت اونها رو از راه بدر کنه، یک جا ممکنه تعریف و تمجید آدمهایی که عادتشونی که از همه تمجید کنن اونها رو از راه بدر کنه، همطور که بسیاری بدر شدند. مسیرشون رو اونطوری که باید و شاید ادامه بدن، برن جلو، از مشکلات نترسن و سعی کنن که بهترین معلم‌ها رو برای خودشون انتخاب کنن در هر مقطعی که هستن، معلمی که راهنماشون هم ضمناً باشه و بدونن که به هر حال موسیقی اگر واقعا خوب کار بشه، اونها خوب یاد بگیرن، میتوانند به عنوان یک موسیقیدان خوب در هر جای دنیا زندگی بکنه و زندگی نسبتا خوبی هم داشته باشه. آقای روشن روان اینجا نشسته، شما ازش یک سوال بکنید.
ازش چی سوال میکنی؟ چی بپرسم ازش؟ فقط میتونم ازش بپرسم که آیا اگر اینکه یه بار دیگه به دنیا بیای واقعا بازم میری سراغ موسیقی با این همه معضل و مشکلاتی که داشتی و به سرت آمده؟ واقعا میری دنبال موسیقی یا نه؟ که من حالا جای اون روشن روانی باشم که این سال ازم پرسیده شده باشه، میگم قطعا این کارو میکنم، منتها این بار با چشم بازتر. قطعا میرم دنبال موسیقی، با شوق بیشتر هم میرم دنبالش، چون موسیقی اصلا زندگی آفرینه. موسیقی چیزی نیستش که کسی بتونه ازش فرار کنه. ما با موسیقی به دنیا اومدیم، به دنیا میایم و با موسیقی ما دنیا میریم. بنابراین تمام زندگی ما موسیقی است. من عاشق این حرفم، دوستش دارم، هیچ وقت هم ترکش نمی کنم. چند بارم اگه به دنیا میام، چند بارم بازم میرم دنبال موسیقی.